درود دوستای عزیزم. امروز تصمیم داریم با بچه‌های آفرودی بریم سمت مناطق محروم و به اهالی اونجا کمک کنیم. حدود ساعت 4 صبح از شهر کرد زدیم بیرون، رفتیم به سمت کوهرنگ. یکم ایستادیم، بچه‌ها صبحانه خوردن که برای یه روز سخت و پرمشغله آماده بشن. داخل مسیر کوه ریزش کرده بود و جاده مسدود شده بود. یکم ایستادیم تا جاده رو باز کردن، بعدش ادامه مسیر رو دادیم. از کوهرنگ تا روستاهای مقصد حدود 2-3 ساعتی با ماشین آفرود تو مسیر بودیم و چه طبیعتی پر از قشنگی و زیبایی. بعد کلی رانندگی و دیدن طبیعت زیبا رسیدیم به روستای درزگه. اهالی روستا وقتی مطلع شدن و به همدیگه خبر دادن، بچه‌ها با ذوق اومدن سمت ما تا ببین چی براشون آوردیم. نزدیکتر شدن و ابتدا کیف و کفش و لوازم تحریر بچه‌ها رو دادیم. بعدش بچه‌ها مشغول به کار شدن. یکی از بچه‌ها کفش میداد، یکی لباس، یکی لوازم بهداشتی و یکی دیگه از بچه‌ها مشغول دادن وسایل خوراکی از جمله برنج، روغن، رب و قند شد. تا بچه‌های تیم مشغول دادن پک‌ها بودن، من بچه‌ها رو بردم یه گوشه و شروع کردم باهاشون حرف زدن. یکم گپ زدیم، سن و سال و اوضاع بچه‌ها رو پرسیدم و کمک بچه‌ها وسایل رو تقسیم کردند. اهالی روستا از نبود معلم گله‌مند بودند. ما معلم می‌خوایم، ما بچه‌هامون به خاطر درسشون مجبوریم زندگیمون رو ول کنیم بریم جایی که معلم باشه. گوسفندمون ارزون می‌فروشیم، آذوقمون رو ارزون می‌فروشیم. و ما که تیم مردمی بودیم، کاری از دستمون بر نمی‌اومد جز اینکه صدای اعتراض اونها رو به گوش مسئولین برسونیم. کم کم تقسیم وسایل تمام شد و حرکت کردیم، برگشتیم و تو مسیر ایستادیم که نهار بزنیم و به سراغ روستای بعدی بریم. داخل پست بعدی حتما از مسیر و کمک رسانی به روستای جدید براتون میذارم.